بسم الله الرحمن الرحیم. د ګلستان د پنځم باب ولسم نمبر حکایت شروع کو. صالح سلطان محمد خوارزمشاه رحمت الله علیه با خطا برائے مصلحت صلح اختیار کرد. بجامع کاشغر درآمدم پسر را دیدم بخوبی در غایت اعتدال و نهایت جمال، چنانچه در امثال گویند: معلمت همه شوخی و دلبری آموخ، جفا و ناز و عتاب و ستمگری آموخ. من آدمی بچونین قد و شکل و خوی و روش، ندیده ام مگر این شی و اسپری آموخ. صالح سلطان محمد خوارزمشاه رحمت الله علیه با خطا برای مصلحت صلح اختیار کرد. می گوید که یک سال سلطان محمد خوارزمشاه که همیشه بامرای لشکر چنگیزی در حالت جنگ بود، برای یک مصلحت چی کرد؟ به یک غرض بامرای صلح کرد. بجامع کاشغر در آمدیم. در امو سال که بامرای خطا صلح کرد. خطا اصل در چین شمالی یک جای است. خطا و خوتن نام دو منطقه است که مشک و محبوبان آن خیلی مشهور است، دمی دو شهر. البته اینجا مراد از خطا مراد از امو پادشاه خطا که منطقه خطا در دست چنگیزیان بود یا در دست اساکر علاقو خان بود. ای با امرای صلح کرد. میگه دمو وقتا ما به جامع کاشغر در آمدم، مسجد کاشغر، جامع مسجد کاشغر. پسر را دیدم به خوبی در غایت اعتدال و نهایت جمال. یک بچه را دیدم که در حسن و جمال یعنی خیلی قشنگ و خوشگل و خوشچهره بود. در غایت اعتدال یعنی خیلی معتدل بود و نهایت جمال و غایت حسن داشت، یعنی اندامای وجودش هم متوازن بود، در اعتدال بود، چنانچه در امثال گوین مثل که مردم شاعرها در مثال میگوید با یک محبوب: معلمت همه شوخی و دلبری آموخ. یعنی معلمی تو، آموزگاری تو، استادی تو، بری تو چی آموخ؟ شوخی و دلبری و محبوبی و ناز و ادا. فقط بگی که تو در مدرسه چی کرده؟ ترلنگ شده، یاد گرفته شوخی و دلبری را که چه قسم دل مردم میرو بای. جفا و ناز و عتاب و ستمگری آموخ. تو میگی که فقط استادی تو در مدرسه بری تو چی یاد دادا؟ جور و جفا و ظلم و که در مقابل عاشق خود چه قسم رفتار کنه. من آدمی بچونین قد و شکل و خوی روش، ندیده ام مگر این شی و اسپری آموخ. یعنی ما یک انسانی به این قد و شکل و خوی و روش شیوه طریقه و خوی عادت میگه ندیدم، میگه ما هیچ جای ندیدم در دنیا مگر این شی و اسپری مگر فقط تو میگه که امی شیوه و طریقه و روش از چی آموخته؟ اسپری، از جن. مقدمه نحوی زمخشری در دست داشت. میگه امی طالبه که در مسجد بود و خیلی جمال داشت. در دستش نحوی زمخشری که یک کتاب ابتدایی علم نحو است. ای در دستش بود و همه خوان ضرب زید امرا و کان المتعدى امر. یعنی امی جمله را چی میکرد؟ تکرار میکرد. و در نسخه ای طور آمده که ضرب زید امرا و کان المتعدی امر.
یعنی زید امر میزد لتکوب میکرد در حالی که انمی متعدی در اصل متعدا کننده خود امر بود، این مستحق زدن بود که میزدش. ها امثال ازی مقصد خو ضرب زید امرن برای فاعل و مفعول و فعل برای یک مثال میاره. ها و این جمله دوم برای اسم و خبر و غیره. خب به هر حال میگه می طالب انمی جمله را تکرار میکرد. ضرب زید امرن و کان المتعدی امرن، یا ضرب زید امرن و کان المتعدی امرن. به هر حال بر شکل که امیرا یاد میگرفت و تکرار میکرد. گفتم ای پسر، میگم ما برش گفتیم که ای پسر، ای بچه، خوارزم و خطا صلح کردن. شاه خوارزم و لشکر چنگیز با هم صلح کرد و زید و امر خصومت باقیست، هنوز باقیست و در مابین زید و امر هنوز دشمنی است و در مابین از صلح نمیآید. کس میان از صلح نمیکند. بخندید، میگه خنده کرد و مولدم پرسید. مولد جای ولادت، زادبومم میگه، زادوبومم میگه. میگه او بچه خیلی متعجب شد که تو از کجایی، از کدام وطنی، کجا تولد شده؟ گفتم خاک پاک شیراز. میگه ما برش گفتم که ما از خاک پاک شیراز در اونجا متولد شدیم. گفت میگه می بچه، گفت می طالب العلم، از سخنان سعدی چیزی داره؟ یعنی از شعر یا نثر بابا سعدی چیزی یاد داره؟ یعنی آوازه سعدی در ترکستانی چین رسیده بود. در جامع مسجد کاشغر البته استاد ازی برای توصیف کرده بود. این سعدی را میشناخت که اینطور یک نفر در شیراز پیدا شده که خیلی سخنهای و شعرهای عجیب و غریب میگه. میگه برای ما گفت که اگر چیزی از سخنانش یا از اشعارش یاد داشته باشه برای ما بگو. میگه ما برش گفتم که بلیت بنحوی یسول مغاضبا علی کزید فی مقابلة العمر على جر زیل لیس یرفع رأسه وهل یستقیم الرفع من عامل الجر. یا دا یک نسخه تو آمده على جر قلبی لیس یرفع رأسه. به هر حال ده اینجا سعدی بابا یک مذاق میکنه. میگه ما بلیت بنحوی، با یک نحوی مبتلا شدیم، یعنی عاشق شدیم، در حالی که خیلی در حالت خشم سر ما حمله میکند. علی برما چی میکنه؟ حمله میکنه. کزید فی مقابلة الامر، مثل که زید در مقابله امر واقع شده و زد و نزاع دارد. علی جر زیل لیس یرفع راسه، یعنی علی جر زیلین با کشیدن دامن، زیل دامن میگه، لیس یرفع سر خود بالا نمیکند. یعنی منظوری شیسته که خیلی بناز و نخره و تکبر رفتار میکنه، از خیلی تکبر و فخر چیز می سر خود بالا نمیکند. و هل یستقیم الرفع من عامل الجر، و آیا قائم می شود رفع از عامل جر؟ ظاهر است که از عامل جر رفع پیدا نمی شود، بلکه عامل جر چی میکنه؟ کسره میتا. عامل جر از عامل جر رفع قائم نمی شود، مثل که مثلا از عامل جر رفع قائم نمی شود. یک قسم از این سر خدا رفع نمی کنه، بالا نمی کنه، از ناز و تکبر و غرور. یا علا جر قلبی لیس یرفع راسه، با کشیدن قلب ما که ایره به سوی خود می کشانه و مرا مصروف خود می کنه، میگه سر خدا بالا نمی کند. طالب العلم چرا؟ یعنی در کشیدن قلب من آنقدر مصروف است که فرصت پیدا نمی کنه که سر خود بالا کند. مثل که آیا قائم می شود رفع از عامل الجر؟ چون که ناممکن است. از عامل جر رفع چیست؟ رفع قائم نمی شود. امی قسم
ازی که قلب مرا به سوی خود کش میکند، این رفع واقع نمیشه، این سر خود بالا نمیکنه. به هر حال لخت به اندیشه فرو رفت. یک ساعت میگه در یک خیال داخل شد، یک خیال کرد، تصور کرد، اندیشه و فکر کرد، یک ساعت سکوت کرد و گفت غالب اشعاری او در این سرزمین به زبان پارسی است. غالب اشعار شیخ سعدی کی است در این منطقه ما به زبان فارسی مردم شعرش میگه. تو عربی گفته، اگر بگویی به فهم نزدیکتر باشد. اگر شعر او سعدی را میگه به زبان فارسی بگوی، چون که بچم فارسی زبان بود. در اون منطقه مردم فارسی زبان سکونت داره. دمی منطقه کاشغر اینجا مردم پارسی زبان و تاجیک آباد است از قدیم. میگه گفتم، میگه از ما فرمایش شعر فارسی را کرد. ای برش در عربی گفت. میگه ما برش گفتیم تبی تو را تا هوس نحو کرد، تبی تو را تا هوس نحو کرد، صورت عقل از دل ما محو کرد. ای دل عشاق بدامی تو سید، ما به تو مشغول و تو با امر زید. میگه ما برش گفتیم که امی طبیعت تو کی است؟ طبی تو خواهش علم نحو را چی کرد؟ چون که یعنی تو به علم نحو حوث و اشتیاق پیدا کرده، دمی خواندن تا صورت عقل از دل ما محو کرد. یعنی جوهر عقل و ادراک ای از وجه غیرت از دل ما محو شد. یعنی عقل ما زائل شد، به تو مصروف شدیم، تو مرا به طرف خود چی کرده؟ کش کرده. ای دل عشاق بدامی تو سیب، ای کسی که دل عاشقان در دامی تو گرفتار میشه، تو عاشقار شکار میکنه، ما به تو مشغول و تو با امر زد. یعنی تو مرا به خود مشغول کرده، ما تماشایی حسن و جمالی تو شدیم، تو مرا به خود مشغول کرده و تو د امر با امر زید سر و کار داری، مشغول امر زیده، ما به تو مشغولیم. بامدادان که عزم سفر مصمم شد، کسی از کاروانیان گفته بودش که فلان سعدی است. دوان آمد و تلطف کرد و تعصب خورد و گفت که چندین مدت چرا نگفته که منم، تا شکر قدوم بزرگان را به خدمت میان بستمی. میگه بامدادان وقت سحر، وقتی که اراده سفر تصمیم گرفتیم که از اینجا کوچ میکنیم، حرکت میکنیم، یکی از اهل قافله برش گفت که تو پرسان سعدی را کردی، خودش سعدی بود که به امرای تو صحبت میکرد. شو دوان آمد، میگه خیلی با شتاب و تیزی آمد، دویده آمد سوی ما و تلطف کرد، خیلی مهربانی و نرمی کرد و تاسف کرد، خیلی افسوس کرد که چندین مدت چرا نگفته که منم. یک قدر وقت که به امرای ما اینجا شو تیر کرده، چرا نگفته که ما سعدی استم، تا شکر قدوم بزرگان را به خدمت میان بستمی، تا در شکر تشریفاوری تو خدمت تا می کردم، که مرا به خدمتی تو بسته می کردم. گفتم، میگه ما برش گفتیم با وجودت زمن آواز نیامد که منم. یعنی با وجود هستی تو از ما آواز نبرآمد که مستم، ما جرأت کرده نتانستم، بیخی خود فراموش کردم. یعنی تو مرا به طرف خود آنقدر چی کرده، متاثر ساخته که وجود خود فراموش کردم و گفته نتانستم که من سعدی استم. گفته چی شود؟ امی پسر برش گفت چی میشه اگر در این خطه روز چند بیاسای، دمی منطقه ما در وطن ما چند روز اسوده زندگی کنی، همینجا بپای، نرو، تا به خدمت مستفید گردیم، تا خدمت تو را بکنیم و از تو یک استفاده کنیم، مستفید شویم، از تو یک فیض به ما برسه. گفتم، میگه ما گفتم نتوانم، نمیتونیم که اینجا چی کنیم، اقامت گزینم، به خاطر ازی که به حکم این حکایت منظوم. میگه ای شعر را برش گفتیم که به خاطر ازی نمیخواهیم که در این منطقه چون که در اینجا حسن و جمال زیاد است
وی طور نشو که مرا به طرف خود کش کنه. در کدام عشق مجازی مبتلا شویم. بهرحالی مذاق سعدی میکنه. بزرگی میگه ببینین با بچه چی میگه. لیکن بعض مو از استادای شنیده که یک بزرگ صارف وقت است، اهل الله است، به هر رنگی که خواهی جامه می پوش، من از انداز قدت می شناسم. یعنی ایسا هر قسم هر جامعه را که بپوشه ما میشناسیم که تو اهل الله استی، ولی الله استی. با ای کارا تو خود پنهان کنه نمیتانی حقیقت خود را. تو هر چی بگوی ما با میگفتی تو اعتماد نمیکنیم. که مثلا تو در ظاهر خوی یک کار خیلی غلط است که یک طالب العلم تو به نظر عشق و محبت و عشق مجازی نگاه کنه بی لیکن او بعدم سرش اعتماد میکنه که بزرگ اسی مذاق میکنه. میگم ما برش گفتیم بزرگی دیدم اندر کوه سار، قناعت کرده از دنیا بغاره. چرا گفتم به شهر اندر نیایه، چرا گفتم به شهر اندر نیایه، که بار بند از دل برگشایه. بگفت آنجا پری رویان نغزن، چو گل بسیار شد پیلان بلغزن. میگه ما یک بزرگ یا یک عارف را در یک کوهسار در دامنه کو دیدم که در اونجا سکونت اختیار کرده بود، قناعت کرده از دنیا بکاره. از راحت های دنیا به چی قناعت کرده بود؟ د مغار قناعت کرده بود. چرا گفتم به شهر اندر نیای؟ میگه ما برش گفتم که چرا به شهر اندر نیای؟ د شهر داخل نمیشی که بار بند از دل برکشای. د این غار و قوا چی میکنه؟ بیا د شهر بیا که اونجا سهولت است، راحت است، عیش و عشرت است، که بار بند از دل برکشای. که از برای این که یعنی بندگم از دل خود دور کنه، طبیعت تراس شوه، یک سرور و خوشی حاصل کنه. بگفت آنجا پری رویان نغز است. میگه ای بزرگ امی عارف بر ما گفت که در امی شهر که هستا محبوبان عجیب و پاکیزان، نغز دلکش، عجیب، بسیار خوشگل، چو گل بسیار شد پیلان بلغزن. هر جایی که گل و لای زیاد میشه پیل هم درو چی میکنه؟ لغزش میکنه، پایش لغزش میکنه، میفته. یعنی فیل با وجود امو جسامت و طاقتش این میتونه که در گل و لای که زیاد شد پایش بلغزه و چی کنه؟ بیفته. لہذا ما میترسم اگر در این شهر سکونت اختیار کنم، خدا نخواسته اینجا محبوبه دمو شهر که امی سادی رفته بود حسن زیاد بود، مردم حسین و خوشگل بود دیگه. بزرگ گفت که ما نمیتونیم که اینجا سکونت اختیار کنم، وقتی که گل و لای زیاد میشه پیلام چی میکنه؟ درو میفته، میلغزد، میلغزد، لغزش میکنه. این بگفتم. میگه این شعر را برش گفتیم و بوسه چند بر روی یک دیگر دادیم. یعنی بوسه چند بر سر و روی یک دیگر دادیم. در بعض مناطق اینمی قاعده است که وقتی که خداحافظی میکنه یکی دیگر را ماق میکنه، بوسه میکنه و بعض را چی میکنه؟ سر و روی یک دیگر را چی میکنه؟ بوسه میکنه، میگیره. و بعض رخصت میشه و وداع کردیم، یعنی رخصت از یک دیگر رخصت گرفتیم و خداحافظی کردیم. بوسه دادن بر روی یار چی سود، هم در آن لحظه کردنش بدرود. میگه بوسه یار در آن وقت چی فایده میکنه؟ در وقتی که در حالی که در روح خوره چی میکنه؟ رخصت میکنه. بدرود به معنی خداحافظی یا رخصت کردن. میگه در وقتی که اگر او را تو از رویش بوسم بگیره او قدر فایده نمیکنه. فایده در وقت میکنه که یک شب امرای تو بپایا، یعنی می بوسه کردن دیگه. و در حالت رخصتی و جدایی چی فایده میکنه؟ الا ممت یوم الوداع تاسفا، لا تحسبونی فی المودة منصفا.
میگه اگر من نمردم در روزی که ما از تو چی میکنیم؟ خداحافظ، رخصت میگیریم، رخصت میشیم، بین من و تو جدایی واقع میشه. از روی افسوس اگر ما فوت نکردم، وفات نشدم، میگه مرا باز در گمان نکن، یعنی اگر نمردم مرا در دوستی منصف شمار نکو. یعنی اصل در دوستی ما مخلص نیستیم. باز در وقت جدایی اگر ما جانم نبرآمد، دیگه ما عاشق صادق نیستیم، صاحب انصاف نیستیم. خب حکایت: خرقه‌پوشی در کاروان حجاز همراه ما بود. یکی از امرای عرب مرو را 100 دینار بخشید تا قربانی کند. دزدان خفاچه ناگاه بر کاروان زدند و پاک بردند. بازارگانان گریه و زاری کردن گرفتن و فریاد بی‌پایده خواندن. گر تضرع کنی و گر فریاد، دزد زر باز پس نخواهد داد. یک دفعه که به دستش بیفته بس کی میده. خرقه‌پوشی در کاروان حجاز همراه ما بود. یک خرقه‌پوش مراد یک بزرگ و یک شخص نیکی در کاروان عرب. وقتی که ما به طرف حجاز سفر میکردیم، در قافله ما یک آدم خوبی بود، نیکی بود. یکی از امرای عرب مرو را 100 دینار بخشید تا قربانی کند. یکی از سرداران عرب برای او 100 دینار بخشش کرد، یعنی با قسم صدقه داد و برش گفت تا قربانی کند. که سرایزی قربانی کو، تو وقتی که در مکه رفته اونجا قربانی کو. هدیه کرد برش 100 دینار. میگه وقتی که در راه می رفتیم دزدا حمله کردن، رای مرا گرفتن. دزدان خفاچه ناگاه بر کاروان زدن. خفاچه اینا میگه که یک قبیله از عرب است. اینا چی کردن؟ سر کاروان حمله کردن، رایش گرفتن و پاک بردن. این مسافر چیزی که داشت از پول و پیسه و سامان و همگی را از پیشش گرفتن و بردن. بازرگانان گیره و زاری کردن گرفتن. وقتی که دزدا رفتن، امی تجارایی کی بود، اینا خیلی گیره و زاری و حفقان شروع کرد و فریاد بے پیدا خواندن و فریاد بے فایده چی کرد؟ شروع کرد. چرا که آل دوست و کار خدا کرد، مال و متاع را برد. دیگه دری و خواه حفقان چی پیدا میکنه؟ گر تضرع کنی و گر فریاد، دوست زر باز پس نخواهد. اگر تو تضرع و عجزی بکنی، اگر فریاد بکنی، دوست امو زر را که از پیش تو گرفته دوباره به تو تحویل نمیکنه، و زر به تو تسلیم نمیکنه. چیزی که گرفته دوست رحم ندارد. مگر آن درویش صالح که برقرار خود مانده بود، مگر آن خرقه‌پوش صالح که او با آرام و اطمینان بود، در حال خودش بود و تغییر در او نیامده. در رنگش هیچ تغییر نامده و نه در دلش یک کدام پریشانی و ملالت و نه فریاد میکرد، شکایت نمیکرد. گفتم سادی خودش هم در قافله بود که امیرم دزدا چور کرد. میگه من برش گفتیم که مگر آن معلومی تو را دوز نبرد، طور معلوم میشه که مال تو را از پیش دوز نگرفت. گفت بله. گفت ها ببردن پیسه مرم گرفتن با خود بردن، لیکن مرا با آن چندان الفتی نبود. ما به می پیسه و مالی که داشتیم چندان الفت و محبت نداشتیم که به وقت مفارقت خسته دلی باشد، که در وقت جداییش ما چی شدیم؟ آزرده دل باشیم. از این خاطر تغییری در من نیامد. نباید بستن اندر چیز و کس دل، که دل برداشتن کاریست مشکل. میگه اگر یک چیز مال و متاع باشد یا کس باشد، میگه باید به اینا چی تعلق پیدا نکنه، تعلق استوار نکنه، دل به این چیزا نبنده، به مال و دولت و به کدام محبوب به اینا دل تنته. چرا که دل برداشتن کاریست مشکل. دل دادن آسان است مگر دل برداشتن مشکل است. باز برات مشکل تمام میشه. گفتم سادی میگه که ما برش گفتیم موافق حال من است.
اینمی حالتی تو مناسب حالت من. می چیزی را که تو گفته، این چی که گفتی که مرا در عهد جوانی با جوان اتفاق مخالطت بود. در دو زمانه جوانی ما با یک جوان با یک پسری چی داشتیم؟ اختلاط و محبت و چی داشتیم؟ و صدق معدد و دوستی صادق داشتیم. یعنی ما با همراهش چی داشتیم؟ محبت داشتیم. ولیکن اون محبت صادق بود. تا بجایی که قبله چشمم جمالی او بوده. تا به حد امو با همراهش عشق و محبت داشتیم که قبله چشم ما حسن و جمال امی که جوان بود. سر کسی که عشق شده بودیم. وسود سر جمالی او بوده. وسود سرمایه عمرم وصالی او. میگه سرمایه عمر ما که بود فایدهش چی بود؟ فقط وصال زو. این فایده سرمایه حاصل زندگی ما بود. مثلا اگر با همراهش ملاقات نمی کردیم یا وصالش میسر نمی شد، فقط زندگی ما هدر بود. او زندگی عباس و بیهوده می گذشت بدون وصال یار من. مگر ملائکه بر آسمان و گر نه بشر به حسن صورت او در زمین خواهد بود. به دوستی که حرام است بعد از او صحبت. به دوستی که حرام است بعد از او صحبت که هیچ نقش و چنو آدمی نخواهد بود. میگه مگر ملائکه را بر تو بگیم در آسمان و اگر نه انسان به حسن یعنی به جمال ظاهر در زمین مثل او در زمین پیدا نمیشد نبود. زمین مخفف زمین است. یعنی در زمین آنقدر حسن و جمال داشت که در زمین مثلش پیدا نمیشد مگری که در آسمان مثلش سراخ کنه. در بشر نبود مگر در ملائک شاید حسنش یافت شود. به دوستی که حرام است بعد از او صحبت. به دوستی بابر قسم یا قسم بان دوستی که بعد از او صحبت سر ما حرام است که هیچ نقش چونو آدمی نخواهد. یعنی هیچ نقش انسان چونو یعنی چونو در انسان پیدا نمیشد. یعنی اینقدر خوشگل و خوشچهره بودو که مثلش در زمین پیدا نمیشد در بین انسانان. یا در یک نسخه اینطور آمده که هیچ نطفه چونو آدمی نخواهد. هیچ نطفه انسان به شکل به انسان مبدل نشده. به هر حال ناگاهی پای وجودش به گل آدم فرو رفت. یعنی ناگهان چی شد؟ پای وجودش در گل آدم فرو رفت. مراد از گل آدم یعنی وفات فوت کرد و در قبر چی کرد؟ پایش در گور فرو رفت. خب و دود فراق از دودمانش برآمد و دود جدایی آه و ناله جدایی از خاندانش بدر شد. یعنی اقارب و قوم خویشش خیلی گریه و چی کرد؟ آه و فغان کرد. و روسا بر سر خاکش مجاورت کردم. و از جمله اشاره که در فراقی او گفتم یقین بود. علی سعدی خودش میگه ما چون که از یاد امام نمیرفت میرفتیم بالای قبرش چی کردیم؟ مجاورت میکردیم. اونجا می نشستیم میره یاد میکردیم گریه میکردم. از جمله اشاره که در فراقی او گفتم یکی این بود. از جمله آن اشاره که در جدایی یعنی محبوب ما گفته بودیم یک دو بیت شنمیست در وقت که ما میگفتیم و بالای قبرش چی بودیم؟ معتکف بودیم. کاج کان روز که در پای تو شد خار اجل دست گیتی بزده تیغ هلاکم بر سر. تا در این روز جهان به تو ندیدی چشمم این منم بر سر خاکی تو که خاکم بر سر. کاش که آن روز که در پای تو شد خار اجل. میگه در فراقش ما این شعر را بالای قبرش می سرودم. کاش آن روز که خار اجل در پای تو می رفت. یعنی روزی که تو جهان فانی را ودا می گفتی. کاش که زمانه گیتی تیغ حلاکت در سر ما میزد و مارم با امره تو یک جای میکرد. کاش که ما و فوت میکردیم.
تا در این روز جهان بی تو ندیدی چشمه. کاش که به امره تو ما یک جای چی می شدیم؟ وفات می شدیم. که در این روز جهان بدون تو چشم ما نظر نمی کرد. یعنی وقتی که تو را نمی بینیم، کاش که به امره تو در یک روز دار فانی را ودا می کردیم. امروز بدون تو چشم ما نظر کده نمی تانست. کاش که چشم ما چی می شد؟ پت می شد، بسته می شد به امره تو یک جای. خار بنا خوم این منم بر سر خاکی تو که خاکم بر سر. اینا ای ماستم که بر سر قبر تو نشسته و خاک بر سر ماست، یا خاک بر سر ما که بدون تو زنده استم. آن که قرارش نگرفته و خواب تا گل و نسرین نپیشانده نخست. گردش گیتی گل رویش بره، خار بنان بر سر خاکش برس. میگه آن محبوبی که اینقدر نازنین بود، نازدانه بود که تا اول گل و نسرین برش نه مثل بستر آوار نمی کرده، او خواب نمی کرد و دلش قرار نمی گرفت. گل گلاب و نسرین یک قسم گل است، گل سفید. میگه اینقدر نازدانه و محبوب بود، در مخانهش وقتی که استراحت میکرد به عوض بستر برش چی آوار میکرد؟ گلها و گل نسرین برش اموار میکرد. اینقدر یعنی در خانه قدر و عزت و مرتبه داشت. حال گردش گیتی گلی رویش بریخ، خار بنان بر سر خاکش. گردش زمانه گلی رویش چی کرد؟ ریخت، یعنی را هلاک کرد. گردش زمانه خار بنان بر سر خاکش برس. و خارها، خاربون یک قسم خار است که دمی قبرستانه می روید، امی طور گرد، امی طور 3 یا 4 شاخه داره. یا مراد از خاربنان یعنی بوته های خار بر سر خاکش چی شده؟ از خاکش برآمد، از قبرش. بعد از مفارقت او عزم کردم و نیت جزم. بعد از مفارقت و جدایی میگم من قصد کردم و نیت مستحکم که بقیت زندگانی فرش هوس در نوردم، چه زندگی باقی ما می فرش هوس چی میکنیم؟ میپیچیم. یعنی دیگه خواهشات نفسانی را ختم میکنیم. در زندگی ما از عشق مجازی توبه کردم و گرد مجالست نکردم. یعنی عهد محکم کردم که بعد ازی در گرد مجالست اختلاط یارانی را ترک میکنیم، در مجالس نمیریم، با امره محبوبه نمیشینیم. یعنی قصد محکم کردیم و چی کردیم؟ توبه کردیم. دیگه ای در جوانی هرچی که کردال اینجا دیگه قصه خودش گفت. دیگه ما گفته نمیتونیم که ولا سادی تور کرده وی تور کرده، اون خودش میگه. تابعی در حدم رسیده که یکی از دوستایش فوت کرده، رفته برای قبرش گریه و زاری میکنه چند روز شیشته. آخر میگه چی کردیم؟ امونجا چی کردیم؟ توبه کشیدیم و خلاص این قصه را بسترش گول کردیم. بستری چی را؟ عشق مجازی و اختلاط و تعلقات محبوبه ای را ما ختم کردیم، از بین بردیم. خلاص دیگه. التائب من الذنب، کسی که از گناه توبه میکنه اینطور میشه که هیچ گناه نکرده باشه. خلاص. دوش شتا اسمی نازیده من در باغ وصل، دیگر امروز از فراق یار می پیچم چمار. سودی دریا نیک بودی گر نبودی بیم موج، صحبت گل خوش بودی گر نیست تشویش خار. میگه دوش دیشب مثل طاووس واره در باغ وصلش ناز میکردیم، از اوی حز میگرفتم، خوشی داشتیم. در باغ وصلش مچید مثل طاووس واره ناز و خرام میکردم. دیگه میگه باز امروز بی دوباره از فراق یار میپیچم، از جدایی یار مثل مار یعنی میپیچم، در تکلیف هستم. سودی دریا نیک بودی گر نبودی موج. میگه فیده دریا خوب بود اگر همی خوف موج نبود، خوف هلاکت نبودی. سفر دریا خوب بود. صحبت گل خوش بودی گر نیستی تشویش خار. صحبت گل خوش بود، خوشایند بود، مزه میکرد، به شرطی که تشویش خار نبود. لہذا به امره گل
خار است. امی طور به امرای امی محبوبه چیز مشکلات است. مشکلات دنیا و آخرت است، لیکن این فایده نمیکنه، این ختم میکنه. میگه بیبی اگر صحبت گل خوش بود اگر تشویش خار نمی بود، یعنی صحبت محبوبه یا عشق مجازی خوب بود و اگر تشویش خار نمی بود، مطلب انسان از خدا دور میکنه و سبب بربادی عملنامه انسان میشه. عشق مجازی که از عذاب خدا سادی میگه دیگه. از اینجا شما قیاس کنین. یہ حکایت در اینجا تمام شد و به یہ اکتفا میکنیم. و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.